خدیجه ام المؤمنین، کرد تو از سمت قریشی های مکه، باعث نشد یک لحظه هم از پا بشینی، نام تو از لبای پیغمبر نیفتد، در هر کجا همراه ختم المرسلینی. یا خدیجه ام المؤمنین، یا خدیجه ام المؤمنین، مثل فدک نام تو را هم قصد کردن، تو بهترین مصداق ام المؤمنین. یا خدیجه ام المؤمنین، یا خدیجه ام المؤمنین، حالا ببین نسل تو دنیا را گرفته، حالا ببین نسل تو دنیا را گرفته، با این حساب اول شما ام البنین. یا خدیجه ام المؤمنین، یا خدیجه بگو ام المؤمنین، ام المؤمنین، ام المؤمنین، یا خدیجه ام المؤمنین.